مثلا قاصر ما بينيوت نام إنسان چیک إنسان چی دی کنه سفر باید پی مالسیگا استاب بس مقصد بو فرسال یاد شاید پی دی کنه استاب بس سون ولكن لامبار نه يعمل تجاسون دی کنه سون سانکوا مثلا سانکوا البارود سقبيا ننجي سقبي سون سنة هو دير شاشه من دو دير تشاور شده دير باشی ملام پوسون آیا دو وقت بچی بار وشین کسال بیومد اگر دیلام پوسان فرسال یاد شد نه دو وقت بنو قاصر بار وشین یه بخشی جویا تنها مثلا چیک سفر بد کو سفر به وقت بیانو فرساق بجی سون سرگیاب نه یا فرساق بجی مچا تردد شد یا مانا چوگا میچا سمت ده وقت بیانو کو سفر مابا یود التجی دوکس یود کو تردد سون ده تردد بیانو نه وقت سانو کو فیصله باز هون چچا دو ده وقت بیانو کو فرساق یاد چچا سونا چند پرامت کوئی سفر پو قاصر باروشین تنام اسم خودی که نه شاید پستاب باس سون مالسه لبنان تردد سون چوبه میشه سمسه تردد سون لیکن کو درولن چیک تردد نیا دوکس کو درولن التاس چت خودت هتون بد یعنی چوبه میشه درین کنترل دی وقت بیانو تردد سون سرگیاب نه کوچ فیصله بو که هنگانا چچا دو چه دره مصمم اراده باز دی وقت بیانو کسال بیومد کوئی سفر پو اگر گیاب نیومد به سفر پو کم یاد نه فرساق بجید سے منمد نه فرساق بجید بزه کم یاد نه دی وقت بیانو کوس کان سے بوز تا اتولا سیستانی فیق کسال بیومد من دون لا کو دیگه چایت به وقت بیانو پکا اراده شاید پی ده سفر پونا ترددش گیاب نه شاید پی سفر پون یسکاز برق بجینا فرسخ ریاد چاچا کتوید نه کوس قصیر بار باشه این دره مولندو بر محمد و آل محمد صلوات